اگه درست یادم باشه کاری که دفعه پیش کردیم این بود که یک بار دیگه یک حمله نسبتاً مستقیمی به مسئله اصلی که این مدت هم صحبت کردیم که مسئله همگرایی سری فوریه به خود تابعی که باش شروع کردیم از یه راه دیگه سعی کردیم این مسئله حمله کنیم. در واقع در جلسات قبل‌تر توی حالت‌های خاصی این مسئله حل شد. اون حالت‌ها این بود که ذرایع فوریه خیلی سریع به صفر بره، جوری که مثلا یک سری مطلقاً همگرا به ما بده. پس بذارید برای نومین بار صورت اولیه مسئله رو بنویسم. با یک تابعی کار می‌کنیم که این تابع یک بازه‌ای که منهای پی و پیه برای سادگی تعریف شده با مقادیر مختلف. وقتی سعی می‌کنیم که سری فوریه اینو حساب کنیم می‌بینیم که کاندیدای مناسب برای ذرایع فوریه این f خط n رو مثلا اگه تعریف کنیم یک روی دو پی انتگرال از منهای پی تا پی f x ای به توان منهای آی n x دی. اون وقت انتظار داریم که تابعمون بشه از این ذرایع فوریه بازسازی بشه که یک سری نامتناهی با منهای صحیح از f خط n ای به توان آی n و این در واقع برای اینکه این سری رو معنی بدیم ما می‌ایم مجموع جزئی‌های متقارن رو محاسبه کنیم. یعنی که SNF رو تعریف می‌کنیم همین مجموعی که کات شده از جملات منهای n بزرگ تا n بزرگ، یعنی این تو نقطه x هست جمع از منهای n تا n f خط n ای به توان آی n x و بعد وقت مسئله اینه که آیا SNF ها میل میکنن به F یا نه. مثلا یک صورت قوی این حکم اینه که اینا به طور یک نواخت میل کنن به و یک صورت ضعیفترش اینه که به طور نقطه‌ای میل کنن که همین هم برای ما فعلا یه مسئله در واقع هدف بزرگ در کلی‌ترین حالت که این حداقل با فرض پیوستگی، مثلا پیوستگی توی خود پیوستگی f توی نقطه است. چیزی که قبل‌تر نشون دادیم این بود که اگه که این ذرایع فوریه نسبتاً سریع به صفر میل کنن، مثلا اینکه مثلا اینکه یه سری مطلقاً همگرا بسازن، قدر مطلقی خط نامتناهی باشه، اون وقت این حرف درسته، حتی اون همگرایی یک نواخته. و این توی یه حالتایی مثلا وقتی که تابعتون دو بار مشتق فیزی با مشتق پیوسته باشه مسئله رو حل می‌کنه. خب این شرط زیادیه. ما می‌خوایم مثلا تو حالتی که فقط تابعمون پیوسته است هم ببینیم که چه اتفاقی میفته. و کاری که دفعه پیش کردیم این بود که از اینجا شروع کردیم که این SNF رو وقتی که جای F خط‌ها مقدارشون رو جایگذاری کنید و یه سری محاسبه انجام بدید، این وقت می‌بینید که SNF یه فرم جالبی داره. در واقع SNF توی نقطه X میشه یک دو پیوم انتگرال T در fx منهای t این چیزی که دفعه پیش محاسبه کردیم. اگه اشتباه میکنم من تصحیح کنید دلیل دادم که dn اگه اشتباه کنم چه این چیزی dn x میشد جمع این تقابل اکسپوننشیال ای به توان آی n x از منهای n فرد. این صرفاً محاسبه و جایگذاری و اینا بود. در واقع در ضمن این رو هم تونستیم یه فرم سریع براش پیدا کنیم. اگه اشتباه نکنم باز این هست کوسینوس n به اضافه یک دوم در x هستیم برای کوسینوس x دوم. درست نوشتم همه چیزو؟ هر دو؟ خیلی خوب. پس با محاسبات نچندان سختی سرراست شما به یه همچین فرم انتگرالی برای SNF میرسید. و عمده آنچه که در جلسه پیش انجام دادیم مطالعه چنین عبارت‌هایی بود. این فرم
همونطور که قبلا توضیح دادم یه جور میانگینگیری از f توی هولوش نقطه x. یعنی شما وقتی که به این سمت نگاه کنی فرض کنید توی نقطه x من میخوام SNF رو حساب کنم. این در واقع میاد از f x و نقاط قبل و بعدش میانگین میگیره با وزن تابع DNT. خب و به این کار اصولا میگن عمل پیچش یا کانولوشن و ما در حالت کلیش این چیزی رو دفعه پیش بررسی کردیم که وقتی تو تابع f و g داریم f استار g رو اگه تعریف کنیم یک توی 2p انتگرال GT fx منهای t اون وقت مجددا اینجا باز یه تعبیر متوسط گیری داریم، یعنی انگار داریم تو هر نقطه‌ای برای محاسبه f استار g تو هر نقطه‌ای مثل x میریم از مقادیر x هولوش از مقادیر f هولوش x میانگین گیری می‌کنیم با وزن g. خب یه ویژگی‌هایی هم این عمل کانولوشن ثابت کردیم، من جمله اینکه یک عمل شرکت پذیر جابجاییه، گرچه از فرم اولیه خیلی بدیهی نیست ولی به سادگی داره که جابجاییه، هموارسازه، یعنی که مثلا ما ثابت کردیم که اگه دو تا تابع اولیه‌مون فقط انتگرال پذیر باشن هم f استار g پیوسته است. همیشه این عمل حداقل تعابیری با انتگرال پذیر حاصلش یه تابع پیوسته است. یه ربط خوبی با ضرایب سری فوریه داره، یعنی اگه f استار g رو ضرایب فوریه‌اش رو حساب کنید میشه ضرب نقطه‌ای ضرایب فوریه f و g. ولی اون چیزی که برای من مهمه فعلا همین در واقع شهودیه که از متوسط گیری اینجا داریم و ما دوست داریم که ما امیدمون اینه که این اتفاق بیفته. خب یعنی ما فکر می‌کنیم که قاعدتاً برای توابع خوبی رده بزرگی از توابع این متوسط گیری باید به مقدار خود f میل کنه و این اتفاق قاعدتاً باید اینجوری بیفته که این وزنی که شما بر متوسط گیری دارید به نقاط دور و بر خود x وزن خیلی زیادی بده و بقیه نقاط وزن کمی بده. خب اصولا اگه بخواد f استار g مساوی f بشه، یعنی یه g وجود داشته باشه که وقتی کانولوشنش می‌کنید تو f رو تغییر نده، وقت این وزن باید عملاً توی نقطه صفر، یعنی اینکه در واقع وزنی که به نقطه به fx داده میشه یه وزن بی‌نهایت باشه بقیه جاها صفر باشه که این در واقع همون تابع دلتای دیراکه که عملاً تابع نیست. یعنی راحت میشه دید که هیچ تابعی نیست که اینجا نقش همانی رو ایفا کنه، ولی توابعی وجود دارن که نقش همانی رو تقریب میدن و این کاری بود که دفعه پیش داشتیم سعی کردیم انجام. در واقع یه چیزی رو دفعه پیش ثابت کردیم، اون این که به یه جور معنی داریم به یه دنباله از توابع که اینا دارن تقریبای بهتر و بهتری از همانی در واقع توی عمل کانولوشن رو توصیف میکنن. من خوبه که این محاسبه رو یه بار دیگه تکرار کنم. ببینید قضیه چنین چیزیه، میخواد بگه که تحت یه شرایطی دنباله‌ای از توابع kn که بهش میگن یه کرنل، اینا یه کرنل خوبن یا تقریبی از همانی هستن، به این معنی که f استار از این بر حساب میخوام بگم که f استار kn ها توی نقطه x میل میکنن به fx. و اینو جایگذاری میکنم از تعریف، میشه یک دو پیوم انتگرال منهای پی تا پی kn t fx منهای t dt منهای fx. اما میخوام بگم که این موجود میره به صفر. حالا اولین ویژگی که میخوام بذارم جزء ویژگی‌های کرنل خوب اینه که این یه وزن باشه واقعا این جی، به این معنی که انتگرال کلش یک باشه. یعنی اینکه فرض کنید که من این شرط رو دارم که یک دو پیوم انتگرال kn یک. بنابراین خود این fx رو میتونم بنویسم انتگرال kn t fx از منهای پی تا پی. اون وقت بیارم با این انتگرال تلفیقش کنم، اینو بگم و بنابراین چنین چیزی بنویسم، بگم که این تفاضل هست یک دو پیوم انتگرال از منهای پی تا پی kn t
در f x منهای t منهای اینه که دوست دارم به صفر برم. حالا کاری که دفعه پیش و اصولا زیاد انجامش دادیم اینه که چین انتگرال رو بشکنیم به مقادیر نزدیک صفر و مقادیر دور از صفر. یعنی اینو بنویسید همین انتگرال برای مثلا تی هایی که قدر مطلقشون از دلتا کمتره به اضافه انتگرال برای تی هایی که مقدارشون از دلتا بیشتر. خب حالا باز با یکی دو تا شرط معقول روی kn که همون معنی تقریب زدن تا به دلتا گیراکو میدم، من میتونم هر دو اینا رو کنترل کنم. اولا که وقتی مقادیر تی کوچیکه، من انتظار دارم که این جمله کوچیک باشه. اگه تابع f یه تابع پیوسته باشه، چون توابعم روی دایره هم پیوسته یک نواخت هم هست، منچه با کوچیک کردن دلتا میتونم مطمئن باشم که این موجود از اپسیلون قدر مطلقش کمتره. من به این کل این انتگرال اول کران میشه براش داد با اپسیلون برابر یه اپسیلون بکشید بیرون، انتگرال قدر مطلق kn. خب من یه شرط دیگه میذارم، اونم اینه که قدر مطلق kn ها خیلی بزرگ نمیشن انتگرال، یعنی اینا یک کران یک نواختی دارن مثل n. به این صورت جمله اول میتونم کنترل کنم با mfc. جمله دوم چطوریه؟ اینجا دیگه روی این کرانی ندارم جز کران کلی f به عنوان تابع انتگرال پذیر و اگه که باز فرض کنید اگه که اینا قرار باشه که به سمت دلتا گیراک میل کنن، پس تجمعشون هولوش صفره و من انتگرالشون دورتر از صفر باید این کوچیک شه. یعنی اینکه دوست دارم که این اتفاق بیفته، یک دونه انتگرال تیایی که قدر مطلقشون از دلتا بیشتره از قدر مطلق kn t این میل کنه به صفر. خب اینا شرط‌های قضیه است. الان روشنه که چه اتفاقی میفته. به اضافه یه جمله ایه که اون جمله دوباره خودش میره به صفر. یه جمله مثلا اینی که در واقع باند خود f حساب در اون چیزی که اونجاست که فرض داره میگه که اون داره میره به صفر. پس هر دو جمله میرن به صفر و نتیجهش اینه که این دو تا تفاضلشون داره میره به صفر، هم دیگه گفت. و من اینجا بعد مثلا بیرون انتگرال خب دیگه میتونی که کران کمتر مساویه وقتی قدر مطلق بری تو همسایه مثلث. پس اگه kn ها این سه تا شرط رو داشته باشن، چیزی که محاسبه‌ای که انجام دادیم نشون میده که اون وقت اون ضربه نویسن. اگر دنباله kn شرایط یک و دو سه که در این شرایط بهشون میگیم یک هسته خوب یا یک تقریب واحد. در این صورت این اتفاق میفته که kn استار f میل میکنه به f. خب یه سوال، من اینجا پیوستگی f رو کلا لازم دارم یا اینکه پیوستگی f رو نقطه x هم کافیه برای خود میگه بگیم؟ یه نقطه پیوسته باشه اتفاق میفته، اگه کلا پیوسته اون وقت پیوستگی من استفاده نکردم از یک نواخت پیوسته، از پیوسته نواخت بودن f توی تخمینم. میتونی خب ببین من در واقع این حرف رو زدم، گفتم که این انتگرال اول به این علت کوچیکه که چون f پیوسته یک نواخته، هر دو نقطه فاصله‌شون از دلتا کمتر باشه فاشون از اپسیلون کمتر. لازم بود این حرف رو بزنم. تو خود تی داره تغییر میکنه. تی داره تغییر میکنه.
بخاطر همین باید پلاستیک نباید باشه اپسیلون رو بتونید بکشید ثابت ببین در واقع اگه من تو نقطه x فقط دارم به این همگرایی نگاه میکنم بنابراین این انتگرال فقط تو نقطه x باز دارم حساب میکنم، یعنی فاصله f(x) رو از f یه چیزی که در دیتا همسایه میشه باید کنترل کنم. بنابراین این استدلال واقعا برای فقط پیوستگی در x کافیه. ولی ببینید اگه که f کلا پیوسته بود، پیوسته یک نواخت بود و این دو تا باندی که اینجا دارم هیچ کدوم به x ربطی نداشت، یعنی در اون حالت من پیوستگی یک نواخت، همگرایی یک نواخت که استار f و به f می‌داشت. درسته؟ پس اگه این دنباله که این شرط داشته باشه در هر نقطه پیوستگی f مثل x این حرف رو دارم اولا، به علاوه اینکه اگر f کلا پیوسته باشه همگرایی بالای یک نواخت. درسته؟ اولا اینو دفعه پیش سوال کرده بودیم، حالا این یکی دو تا ظرافت اضافه رو فقط توجه شما داشت. خب ولی یک اتفاق غم انگیز که دفعه پیش دیدیم اینه که این روش گرچه خیلی جالبه و تر و تمیزه باز کار نمیکنه در حالت کلی بر مسئله اصلی ما، به خاطر اینکه این توابع دی ان که اینجا میسازیم توابع جالبی هستند ولی واقعا اون شرایط رو ارضا نمیکنه. این توابع اینطوری هستند که توی صفر مقدارشون زیاده از اوردر n، انتگرالشون هم یک هست چون تک تک چون این توابع انتگرالشون صفر جز جمله صفرمش که انتگرالش یکه، دو پی اصلا دو پی به کلیه. شرط اول رو دارم، خب توی صفر هم واقعا دارن بزرگ میشن ولی مشکل اینه که در بیرون صفر کوچیک نمیشن، این نوساناتی میکنن با دامنه یک و عملا این دو تا شرط رو نقض میکنن، یعنی دائم مثبت و منفی میشن، انتگرال خودشون یکه ولی انتگرال قدر مطلقشون بزرگ میشه با افزایش n و بیرون از صفر انتگرال قدر مطلقشون باز قابل کنترل نیست، کوچیک نمیشه. بنابراین در مورد خود مسئله اصلی این روش کار نمیکنه. حالا این داستان اینجوری لحظه متوقف کنیم و برگردیم باز به مسئله همگرایی. ببینید ما یه سری داریم و این سری رو میخوایم بگیم که حدش مثلا فلان مقدار. در واقع به لحاظ تاریخی این نحوه تعبیری که ما از حد یک سری داریم این در واقع از اول به این روشنی برای مردم این تعبیر وجود نداشت. مثال‌های تاریخی خیلی جالبی وجود داره از محاسباتی که اویلر انجام میداده و محاسبینش، از سری‌هایی که خیلی علامه نظر ما وحشتناک میان. اگه اشتباه نکنم یه مقاله‌ای هست به اسم سیر توسعه دقت در آنالیز ریاضی، خیلی مقاله جالبی، چند تا مثال‌های تاریخی توش هست. این جمله محاسبه حیرت انگیز اویلر ایستی تو مایه‌های این هم چیزی یک منهای دو به اضافه 6 منهای 24 به اضافه 120 اینا این فاکتوریال ها اگه اشتباه نکنم که با ضرایب مثبت و منفی
جمع شدن و اویلر این مقدار رو حساب کرده شده 1/12. علامت تعجب نخواهد این محاسبه مال اویلر و از این کارا کم نکرده بود. حالا یه مثال کمتر در واقع بیشتر قابل درک اینه. این یه مثالیه که مناقشات تاریخی زیاد بوده دارن که اینو ما باید چی تعریف و حدس این که اویلر پیشنهادش چیه خیلی سخت نیست این بوده. چیه به نظر؟ اویلر معتقده که این یه بود و یه سری از ریاضیدان‌های معاصر اویلر هم نظرشون هم. خب در حالی که خب الان ما اینو قبل اینطور می‌بینیم یه سری همگرا نیست. درسته؟ استدلال اویلر رو بذاریم بگم براتون که چرا میگن یه دوم. یکی یک تقسیم بر یک منهای ایکس شما اگه بسط بدید میشه یک منهای ایکس به اضافه ایکس دوی منهای ایکس. حالا جای ایکس بذارید منهای میشه یک دوم، اونا میشن سری که یک تقسیم بر اینجوری. اگه ایکس رو بذارید یه دوم، ایکس رو بذارید منهای یک، اون وقت این تصادیتون وارد میگن. این که الان به نظر ما این حرف عجیب میاد به خاطر اینکه یک مسیر آنالیز ریاضی طی کرده که عمدتاً مثلا کار آدمایی که دیگه اوجش وایرشتراسه که در واقع همین صورتبندی که الان ما آنالیز میشناسیم، صورتبندی اپسیلون دیتایی و در تا حد زیادی وایرشتراس انجام میده که دیگه ما خیلی پایبند به اون فرمالیسم و اون جور دقت ریاضی هستیم. و خب وقتی در مورد یه سری داریم صحبت میکنیم، یعنی یه چیزی مثل شبیه سیگما سی ان این از یک تا بی نهایت. اون وقت کاری که میکنیم اینه که میایم اس ان رو تعریف میکنیم مجموعه جزئی این یعنی که جمع سی ان از یک تا ان و بعد همگرایی اس ان رو بهش میگیم همگرایی اون سری. یعنی میگیم که این مساویه با اس اگه که SN ها میکنند. الان که این کار رو در مورد این سری اینجا انجام بدیم، چیزی که به دست میاریم یه دنباله‌ای که به تناوب 1 و 0 میشه و خب حد نداره دنباله‌ای که به تناوب 1 و 0. حالا نکته اینه که میشه این حرکت‌های قدما رو یه معانی جالبی بهش داد که بعضیش اتفاقا خیلی هم مفید. یعنی جمع‌پذیری‌هایی از نوع ضعیف‌تر از اون چیزی که ما الان به عنوان در واقع حد یک سری تلقی می‌کنیم رو تعریف کنیم. دو تاشو در پایان این فصل در موردش صحبت می‌کنیم. یکیشو این جلسه میگم، یکیشو جلسه بعد. که اینا به خصوص در مورد جمع‌پذیری سری فوریه این نگاه کردن به این نحو جمع‌پذیری‌ها خیلی مفیده. یکیش مال یک ریاضیدان ایتالیایی اگه اشتباه نکنم به اسم چزارو اینجوری نوشته میشه. سنتای این ویت فکر کنم. دکتر جعفری باز من پرسیدم میگفت که این چزارو. و اون اینه که میگه که این SN ها رو بیاید همگراییشو یکم ریلکس کنید، بگید که به طور میانگینشون رو استیمیت کنید. یعنی اینکه من میگم که اون سری میگم که مجموعه سیگما سی ان به معنی مثلا چزارو به سیگما همگراست. اگه که
این میانگین ها به سیگما. خب این توصیه از مفهوم همگرایی سری به خاطر اینکه اولا تو این مثال ببینیم چه اتفاقی میفته. اینجا در واقع اس ان یه دنباله 0 و 1 هم یه دنباله 0 و 1 و اگه میانگین n جمله اولش رو بگیرید به وضوح با افزایش n میل میکنه به 1 2. بنابراین چیزا رو در واقع اون سری رو برای ما مجموعش رو حساب میکنه. یه همگراییه که حداقل یه چیزای جدیدی رو معنی میده بهش. و قطعاً این تعمیمی از همگرایی معمول هست. یعنی اگه یه سری واقعاً به معنی متداولش همگرا باشه معنی هزارها هم همگراست به همون مقدار. چرا؟ ادعام اینه که اگر سیگما سی ان مساوی بشه با اس به معنی معمول، در این صورت این همگرایی به معنی هزارها هم برقرار. سخت نیست دیدنش دیگه. من باید که بگم که جمع S1 تا Sn اینو منهای S کم میشه. از طرفی برای هر اپسیلونی شما یه n صفری دارید که از اونجا به بعد اون برای هر اپسیلونی یک n صفری وجود داره که برای n های بیشتر از n صفر فاصله Sn و S کمتر از اپسیلون هست. درسته؟ بنابراین من این چیزی که اینجاست رو میتونم بنویسم کمتر از جمع جملات S1 تا Sn3 بذارید اینجوری بنویسمش. این S رو میبرم توی صورت از تک تک جملات کم. یعنی اینو میتونم اینجوری بنویسم. این هست جمع S های منهای S چه؟ چرا؟ این S رو بنویسید NS NO، یعنی N تا دونه S بیارید اینجا از تک تک این S های و این کمتر مساوی اینه که اول N تا N صفرش رو بریم و بعد از جملات N صفر به اضافه یک تا درسته. حالا وقتی که خب این تک تک این جملات تقریبا از اپسیلون کمترن و تقسیم بر یه عددی بزرگتر از تعدادشون شدن، بنابراین این جمله از اپسیلون کمتر. درسته. این جمله چیه؟ الان n صفر چیز فیکسه، بنابراین این مجموعه چیزیه که دیگه با افزایش n تغییر نمیکنه، پس چیز ثابتی تقسیم بر n، یعنی این داره میره به صفر. درسته. یعنی نیم سوپ این کمیت از اپسیلون کمتره. برای هر اپسیلونی اینطوریه، بنابراین حدش صفر. ببینید این نحوه تعریف جمع طبیعتاً ویژگی‌های ابتدایی رو داره. مثلا شما دو تا سری همگرا و هیچ هزار رو داشته باشید، جمعشون هم همگراست و مقدارش هم میشه جمع مقادیر تک تک اون سری ها. درسته. یعنی واقعا یه توصیه از مفهوم جمع سری به سری‌های معمول رو که همون نگه می‌داره، یه سری جدیدی رو هم مجموعش حساب.
و حدس این که من اصلا برای چی اینو گفتم هم الان خیلی سخت نیست دیگه. الان چیکار می‌خوام بکنم اینو؟ همگرایی سری فوریه میخوام بگم که سری فوریه با اینکه ما موفق نشدیم تا الان همگراییش رو به تابع اصلی اثبات کنیم، ولی اگه مفهوم همگرایی رو کمی ریلکس کنیم میتونیم این کار بکنیم. این به معنی چزارو واقعا مجموع سری فوریه همگراست به خود تابع است. این قضیه یه از ریاضی تو فریه. سری فوریه در هر نقطه پیوستگی تابع F به مقدار تابع هم کاملیش هم روشنه که باید چی کار بکنیم. الان من برای خود SN یه فرم کانولوشنی دارم خب و بنابراین این چیزی که من باید که همگراییش رو ثابت کنم با توجه به تعریف همگرایی چزارو اینه دیگه هست مثلا S0 اضافه S1 تا SN-1 تقسیم بر N. در واقع این موجود رو میخوام بگم که توی نقطه X میل میکنه به Fx اگه که X نقطه پیوستگی از تابع F باشه. و با توجه به اینکه SN-F بود کانولوشن BN و F و با توجه به اینکه کانولوشن یک چیز خطیه دفعه پیش دیدیم، بنابراین اگه این موجود رو اسم دارم مجموع فوریه یعنی FNN یه نقطه X به این صورت FN باید بود یک انوم جمع E0 تا EN1 این موجود کانولوشنش توی F درسته؟ بنابراین اینو اگه من یک اسمی بهش بدم این با همون FN نشون میده. همین مشکل نوتیشن البته اینجوری وجود نیست چون برای این اسم نذاره. صورت مسئله رو بنابراین نهایتاً این مجموع چزاروهایی که ما میخوایم باز دوباره خودشون یه فرم کانولوشنی پیدا میکنن، یعنی میشن FN استار F کوچیک. بنابراین من کافیه بتونم بگم که این FN ها حالا یه دونه کرنل خوب هستن قبول ثابت کنم و برای این کار باید FN رو محاسبه کنم ببینم اون شرایطی که میخوام رو داره یا نه. بنابراین سوال اینه که آیا میتونم نشون بدم این یک تقریب واحد هست؟
حسابش کنیم. خود دی ان رو اگه یادتون باشه این بود، دی ان بود جمع از منهای ان تا ان ای به توان مثلا آی کی ایکس، که چون یه سری هندسیه با قدر نسبت ای به توان آی ایکس، عملاً این میشه ای به توان آی در جمله یکی بعد از آخر، یعنی آی در n اضافه یک در x، منهای جمله اول یعنی ای به توان منهای آی n x تقسیم بر قدر نسبت منهای یک، یعنی ای به توان آی x منهای یک. حالا اگه که دی ان ها رو دوباره اینجا بذاریم، نتیجه میشه که f n که بود یک انوم دی صفر تا دی ان منهای یک، این هست جای اون n صفر تا n منهای یک بذارم، یعنی میشه ای به توان آی ایکس منهای یک تقسیم بر ای به توان آی ایکس منهای یک، ای به توان دو آی ایکس منهای ای به توان منهای آی ایکس تقسیم بر ای به توان آی ایکس منهای یک، تا ای به توان n آی ایکس منهای به توان منهای n منهای یک آی ایکس تقسیم بر ای به توان آی ایکس درسته، یک انوم هم هست. حالا دوباره صورت رو که نگاه کنید، دو تا دونه سری هندسی توش وجود داره، ای به توان آی ایکس دو آی ایکس تا n آی ایکس، یه دونه هم یک. و نگاه این سری اولی که نگاهش بکنید میشه ای به توان n به اضافه یک در آی ایکس منهای جمله اول که ای به توان آی ایکس تقسیم بر قدر نسبت که باز ای به توان آی ایکس، این میشه سری هندسی اولی که توی صورت سری هندسی دوم هم هست، ای به توان منهای n آی ایکس منهای یک تقسیم بر ای به توان منهای آی ایکس منهای یک. این صورت اون کسر تقسیم باید بکنمش دوباره به همون ای به توان آی ایکس منهای یک. خوبه که بگی ای به توان آی ایکس هم این صورت و مخرج رو تقسیم کنم، یعنی بنویسم ای به توان n آی ایکس منهای یک تقسیم بر یک منهای ای به توان منهای آی ایکس. درسته؟ این رو هم به اضافه کنم، اینو بکنم همین الان دیگه اون صورت رو میتونم با هم جمع بکنم، یعنی میشه یک انوم ای به توان n آی ایکس به اضافه ای به توان منهای n آی ایکس منهای دو، مخرجم میشه ضرب این دوتا توی هم دیگه، یعنی میشه ای به توان آی ایکس به اضافه ای به توان منهای آی ایکس
منهای دو. درسته؟ حالا این فرمی که هم صورت هم مخرج پیدا کرده خودش به شکل یه تواندو قابل نمایش. در واقع این هست. مثلا مخرج رو نگاه کنید. این در واقع چیزی نیست جز ای به توان آی ایکس دوم به اضافه ای به توان منهای آی ایکس دوم به توان دو. صورت هم همینطور در واقع هست ای به توان ان آی ایکس دوم منهای ای به توان منهای ان آی ایکس دوم به توان دو که خب اینا سینوس هم دیگه در واقع میشه نتیجه این شد که f n x هست یک انوم سینوس دوی n x دوم تقسیم بر سینوس دوی x دوم. خیلی خوب. حالا سوال اینه که این آیا یه دونه تقریب واحد بهتون میده؟ خب ببین fn چون خودش میانگینی از dn هاست و dn ها توی اون شرط انتگرال مساوی یک صفر میکردن، پس fn هم توی اون شرط صفر میکنه. درسته؟ پس به وضوح انتگرال fn اون که باید هست. نکته بعدی این که fn یه تابع مثبته، نسبت دو تا تابع مثبت. خب بنابراین شرط دوم خود به خود برقراره. شرط دومی بود که اگه به جای خود تابع قدر مطلقش رو بذارید یونیفرملی تراندار باشه که خب اصلا یک پس یونیفرملی تراندار هست. میمونه شرط سوم، یعنی من باید چک کنم که برای ایکس هایی که از مبدأ کمی فاصله دارن این انتگرال کوچیکه، یعنی یک دو پیوم انتگرال مثلا ایکس هایی که از دلتا بیشترن fn x من باید بگم که کوچیک میشه با افزایش این. چرا اینطوره؟ توی صفر بزرگی کافیه؟ چی؟ مخرج بزرگ؟ آها مخرجش دقیقا روی سینوس توی یک همسایگی محسوس صفر دیگه از پایین ترم داره چون دو سر بازه این کمیت صفر و فقط توی صفر سن. بنابراین شما اگه از دلتا ایکستون بزرگتر کنید مطمئنید که مخرجشون از این مقدار مثبتی بیشتره مستقل از این. خب این هم که اینجا صورت هم که از یک کمتره، یعنی مقدار تابع کلا کم میشه در یک همسایگی محسوس مبدأ. محسوس در یک در بازه منهای اون همسایگی. بنابراین این واقعا یک تقریب واقعی داره و بنابراین قضیه فعلا است. در واقع اضافه بر این همونطور که دیدیم غیر از اینکه نقاط پیوستگی f هم یه راست، اگه f کلا پیوسته باشه رو دایره این مجموع جزئیای شزارو به طور یونیفرم هم تقریب میزنن تابع دو تا نتیجه بعد از این قضیه که کتاب اومده. نتیجه اول چیزی که قبلا ثابتش کردیم ولی خب این یه اثبات دیگه‌ای براش میده که شاید از جهتی روشن‌تر. اونم یکتایی سری فوریه است. چرا این نتیجه از این قضیه رسمی؟ نامش روشنه.
ببینید این در واقع ذرایع فوریه رو که ما ساختیم، اون وقت مجموعه چهارم هم داریم از روی همون ذرایع فوریه می‌سازیم دیگه. خب بنابراین چون حالا بالاخره حد چهارم یا مجموعه چهارم یه جور بازسازی از روی اون ذرایع فوریه است. و این قضیه داره میگه که همیشه به معنی چهارم شما میتونید از روی سری فوریه‌تون تابعتون رو بازسازی کنید. یعنی اگه دو تا تابع سری فوریه یکسانی داشته باشن، مجبوراً یکی باشن، بخاطر که مجموع چهارم‌های اون سری فوریه‌شون هم یکیه، چون ذرایع فوریه‌شون یکیه. یعنی این همگرایی که میتونه دو تا چیز مختلف رخ بده. نه، یعنی اینکه دو تا تابع سری فوریه هم منظورم. ثابت کرده بودیم. این یه اثبات دیگه ای هست. و نتیجه دوم اینه که تقریب توابع با چند جمله‌ای مثلثی. در واقع شما اگه یه تابع پیوسته داشته باشید، اون وقت میتونید یه n منصفی بزرگی پیدا کنید که fn استار f این فاصلش با f مثلا از اپسیلون کمتر شه. خب fn استار f چیه؟ میانگینی از مجموع جزئی های سری فوریه است. مجموع جزئی سری فوریه همه چند جمله مثلثاتی هستند دیگه، مجموعه متناهی از توابعی آنالیز. پس این هم یه چند جمله مثلثاتی. در واقع این یه چند جمله مثلثاتی از درجه n حد اکثر n. خب بنابراین این قضیه در دلش این حکم مستقره که اگه شما f'تون پیوسته باشه به کل دایره، وقتی چند جمله مثلثاتی پیدا می‌تونید بکنید که به طور یونیفرم اون تابع رو تقریب بزنید با هر تقریبی که بخواید. این هم چند جمله مثلث. در واقع این شبیه قضیه وایرشتراسه که میگه که توابع روی بازار شما میتونید با چند جمله یا تقریب بزنید. این یه جور مثلا چیزی در اون ژانر در واقع میگه توابع متناوب شما میتونید که با توابع مثلثاتی به دلخواه خوب تقریب بزنید. و خوب این مقایسه بد نیست که از این طرف هم بهش نگاه کنید. در واقع ما یه تابع رو این که میتونید با چند جمله یا تقریب بزنیم معنیش نیست که به راحتی میتونیم حد بگیریم و بگیم که نهایتاً خود تابع برابر با یه سری توانی. درسته؟ در واقع چند جمله رو وقتی درجهش رو زیادتر کنی به نظر میرسه که حد چنین اشیایی در واقع یه سریای نامتناهی از x n است دیگه، که یه سری توانی. ولی سری توانی داشتن برای یه تابع لزوماً برقرار نیست. در واقع به این معنی که این تابعتون مثلا این تابع تحلیلیه که خیلی شرط قویه به نسبت حتی مشتق پذیری چه برسه به پیوسته. خب این برام همینطور. در واقع اینکه شما یه تابع رو میتونید با چند جمله مثلثی تقریبا بنزکات خوب بزنی، باز به شما نمیگه که شما یه سری مثلثاتی دارید که برابر با تابعتون که میشه همون مسئله سری فوریه. توی کتاب یه تمرینی هست که سعی میکنه که به کمک این حکم قضیه وایرشتراس رو ثابت کنه. تمرین جالبی. خب من کاری که میخوام بکنم که یه کمی میخوام کد بزنم و یه کمی این پدیده های همگرایی اینا رو ببینیم. نمیخوام توی جلسه خیلی چیز اضافه بگم. چون که اون چیزی که باقی مونده که جمع پذیری عاقله، این در واقع خوبه که در کنار اون تیکه‌ای که من از فصل یک جا انداختم که ماده حرارته، اینا رو با هم دیگه بگم که فکر کنم یک جلسه کامل میپوشونه که جلسه بعد باشه. چون وقتی فصل دو رو هم تموم کردیم به همراه فصل یک. بذارید که در ادامه این
دوستان سعی کنید سوالی نیست روشن شد. شارژر کسی نداره باشه. یه مسئله بهتون بگم تا میرم شارژر رو میارم. خب ببینید در واقع این مجبورم یه بخشی از جلسه بعد رو اونم این که ببینید این نوع همگرایی چزار رو که مثلا امروز تعریفش کردم همونطور گفتم یه نوع قوی تری از همگرایی، یه نوعی که از این هم باشید یه نوع ضعیف‌تری از همگرایی، یه نوعی که از این هم ضعیف‌تره رو دفعه بعد ثابت در واقع معرفی می‌کنم، بهش میگن آبل سامبلیتی، مجموع پذیری به معنی آبل. و خب اینا در واقع ورژن‌های ضعیف‌تری از همگرایی. یه قضایایی وجود دارن که میگن تحت شرایطی از این همگرایی، از این مجموع پذیری به معنی ضعیف، مجموع پذیری معمولی نتیجه میشه. اینا میگن قضایای تابری. عکس در واقع این قضایای آبلی و تابری یه جور دوگانه هم. و یه نمونهش که توی تمرین‌های فصل 2 اینه که اگه شما یه جمع CN داشته باشید که این به معنی چزار رو میل کنه به یه چیزی مثل S و اگه CN ها نسبتاً سریع به صفر میل کنن وقتی این همگرایی به معنی معمول هم درسته. شرطی که توی قضیه اومده، توی یک تمرینتون اومده اینه که اگه CN با یه کوچیک یک انام باشه، یعنی n ضرب در CN به صفر میکنه، اون وقت شما میتونید این معنی رو معنی قوی بکنید. توی مسئله آخر بخش این شرط از این هم قوی‌تر شده، اوی بزرگ یک انام هم اینجا میتونید بذارید، یعنی از یه ضریبی تقسیم بر n کوچیک‌تر باشه CN. این خیلی حکم جالبیه به خاطر اینکه مثلا اگه تابع ما فقط مشتق پذیر با مشتق پیوسته باشه، ما همونطور که دیدیم ذرای فوریه از مرتبه یک انوم هم دیگه. خب از طرفی ما می‌دونیم همیشه سری فوریه به معنی چزارو همگرا هست. یعنی این ترکیبش با این قضیه تابری میگه که فقط مشتق پذیر با مشتق پیوسته باشه هم سری فوریه‌تون همگراست. خب ولی حالا این ورژن سخت‌ترش رو فعلا فراموش کنید، یک ساده تری یا هست کنیش بکنید. این ورژن سخت‌تر مال لیترل بوده، این آخرین تمرین بخش 4 کتاب. خب پس جایی نرید خانم برید. کیده اینجا رو دارم تا قفل کنم دارم این
اطلاع مربوط به دیریشته و فیه رو یک نگاهی بهش بکنیم و شکل کیفیشون رو می‌دونیم تقریبا چه شکلیه و اجازه یه بار نگاه کنیم. پس من یک ایکسی تعریف می‌کنم که از بیم‌های پی مثلا با گام‌های پی هزارم بود سینوسه n به اضافه یک دوم رفت در x تقسیم بره سینوس n به اضافه یک دوم چی بود؟ x n به اضافه یک دوم یا اینکه n به اضافه یک دوم اصلا سینوس و s سینوس x دوم تقام دو تقسیم بر سینوس دوم تقام یه دوم فقط دیگه اینه برای یعنی به اضافه یک دوم یعنی به اضافه نیم درسته؟ طوری این کرنل ها هم میبینید شما اون قرمزه کرنل دریشله است که خیلی نوسان میکنه مقدارش هم جالبه مقدارش هم بیشتره توی استف روشنه این دوی فکر میکنم یکی از دور داره این دوی چیه؟ نه انتگرال شکست مقدار منفی داره آره آره ولی اون یکی ببینید خیلی خوش رفتاره ببینید اون آبی خب ولی اگه این مثلا به جای 20 بکنیم 20 طبیعتا همه چیز بیشتر خود صفر متمرکز میشه و بهش همشه دقیقه وقتی که می‌کنیم خیلی بیشتر می‌کنم همچنان اینجا همیشه نوسانات از ارده یک هستیم درسته؟ خب و بیایید سری فوریه یکم حساب کنیم و بکشیم البته قطعا خطاهای عددی اضافه میشه به پیچیدگی آنالیزی خود سری فوریه حالا ما فعلا چشممون رو به روی این مشکل میبریم. خب پس من میخوام که با یک تابع فی شروع بکنم و باز اول سری فوریه‌اش رو حساب کنم مثلا ذره فوریه‌اش رو حساب کنم و سری فوریه رو بسازم ببینم که چطوری به تابع هم میاد. خب یه تابع f اینجا شما این فانکشن تعریف کرده. مثلا این فانکشن خیلی این از دست کنم این مثبت های یک راهی جاسه خب چیکار باید بکنم؟ این باید اون پارامتر دیسکریتیزیشن ها بذارم x هم بگیرم
این تابع اول کار. ببین وقتی میخوام ضرایب فوریه رو بسازم چیکار باید بکنم؟ باید بیام fx رو ضرب کنم توی ای به توان منهای آی ان ای، درسته؟ و این رو جمعش رو حساب کنم. منتها چون که این در یه مجموعی مانه، هر جمله‌ای باید در یه دونه دو پی امام ضرب شده، یه وقت میشه تبدیلی از انتقال. بنابراین دو ضرب در پی تقسیم بر ان ضرب در این یعنی یه تقریبی از افحت ان، درسته؟ مثلا چی بذاریم؟ افحت ان. خب و حالا اون چیزی که ما باید حسابش بکنیم در واقع افحت ان، اون چیزی که باید حساب بکنم، من با توابع حقیقی میخوام کار کنم دیگه، توابع مختلف رو نمیتونم ویژوالایز کنم. توابع حقیقی هم در واقع عملا افحت ان و افحت منهای انشون با هم دیگه مربوطن دیگه. من میخوام یه جمله افحت ان ای به توان آی ان ایکس و افحت منهای ان ای به توان منهای آی ان ایکس رو جمع کنم. در واقع افحت منهای ان همون افحت ان بار بود دیگه. ببین این جمله عملا مزدوج این جمله است. درسته؟ من وقتی افحت ان رو ضرب کنم توی ای به توان آی ان ایکس، خب این تابع به اضافه مزدوجش که در واقع میشه ریل پارت این تابع، این میشه جمله‌ای که در گام انام اضافه میشه دیگه. یعنی ریل اینو اضافه میکنم به مجموعی که تا الان ساختم. ریل اضافه افحت یه چیز داشت، یک دو پیوم اون انتگراله، درسته؟ من این دو پی که اینجاست اصلا نباید بذارم، یک دو پیوم افحت سایتش یک دستی بریم داخل، درسته؟ این الان میشه بنابراین من باید با جمله صفرم شروع کنم. جمله صفرم یعنی که انتگرال، یعنی همین که دیگه جای ایکسش صفر گذاشتید، بنابراین این جمله کلا از بین میره، میشه خود انتگرال اف، درسته؟ این یک تکنیک فنی بود. در واقع من میخوام که اس هم یه وکتور باشه هم سایز x دی که مقدارش این چیزیه که اینجاست، مقدارش این انتگرال است. اینو با صفر ضرب در x جمع کردم که به شکل وکتور ده. خب بعد از این کار الان دیگه s تقریب فوریه انوم تابعیه که میخوام، درسته؟ الان من میتونم هر جای اینا رو رسم کنم، مثلا پلات کنم x و fx رو مثلا با رنگ آبی این باید تعیین کنیم، 10 جمله اول صفر. بله. آها چرا؟ درست شد. این الان مثلا تقریبا به 10 جمله اول سری فوریه است برای تابع پله.
توی صفر که تو منفی ها صفر توی مثبت ها 1. میتونیم اینو در حین تکمیل شدن ببینیم. هرچی جملاتش زیادتر میشه تغییر بهتری استابل میسازه. این یه پدیده مشهوریه، الان اسمش یادم نیست، کسی بلده؟ گیبس. در واقع اتفاقی که میفته اینه که ببینید تو هر نقطه پیوستگی باید سری فوریه به تابعتون میل کنه دیگه. خب و واقعا هم اینطور میشه. در واقع اگه شما مثلا یه نقطه حتی نزدیک به این نقطه ناپیوستگی بگیری، این نوسان‌ها خیلی زیاد میشن روی مثلا این نقطه دامنه‌شون میکنن ولی نزدیک به اینجا که میشن دامنه‌شون زیاد. در واقع پدیده گیبس میگه که این نوسانه دامنه‌ش هیچ وقت کم نمیشه، مثلا 7/100 اون جامپ شما بودن چه این نوسانی وجود داره. این تیکر رو ببینید، این رفته از مقدار تابع زده بالا اومده پایین بود. این فاصله هیچ وقت صفر میل نمیکنه. و این در واقع تناقضی هم با همگرایی نقطه سری فوریه نیست. خاطر اینکه درسته که این فاصله به صفر نمی‌کنه ولی شیفت پیدا می‌کنه هی به سمت نقطه ناپیوستگی. یعنی شما یه نقطه رو فیکس کنید و زیاد کنید، این نهایتاً توی اون نقطه تابعتون استیبل میشه. ضرب جام. اصلا این خیلی چیز جالبه، اینو در فصل بعدی خواهیم رسید بهش که سری فوریه تا حد زیادی لوکاله اتفاق که براش میفته. حداقل مثلا در همگرایی این هفت درست. خب و این عجیبه به خاطر اینکه سری فوریه ساخته شدنش گلوباله، در اون ضرب فوریه از انتگرال گیری کل تابع f در واقع دست میاد. ولی اون اتفاقاتی که در همگرایی سری فوریه رخ میده فقط به یه همسایگی تابع f توی همسایگی نقطه x باشه. اگه که این ترم آدم این پارادایم رو بدونه که این قاعده گیبس میگه ذریب براتون جامپ دیگه تمامش قابل درکه، چون همه این توابع در واقع لوکالی شبیه هم دیگه ناپیوسته. خب بذارید یه تابع کمتر بعد مثلا قد مطلق x رو اینجا ببینیم. ببین چه اتفاقی به سرعت میرسم اسلیپ بندازیم میشه قشنگ فهمش به سرعت میرسم چیکار کنم؟ اسلیپ داره مثلا این پاس کنم دیگه هر کارش میکنم یه نیم ثانیه وای میسته اگه مجبورش نکنم که کنشه خیلی همگرایی سریع خواهد بشه. و ببینی یک دهم یه بار دیگه این ببینیم تو صفر چیه؟ تو صفر رو میشه بکنم. آها داشتین چه اتفاقی بیفته؟ خب یه تابع از این هموارتر هم ببینیم مثلا x به توان 2 اینو کسی تا الان مشاهده نکرده این پدیده رو این به اسم خودمون نیست نمیدونم چقدر اثباتش ساده هستم. خب این هم همون 20 تا جمله رو رفتیم ولی
خب همگرایش خیلی سریع‌تر اصلا خرافاتی میشه. در واقع چیزی که ما دیدیم اینه که اگه تابعمون روی کل دایره مثلا پیوسته یا هموار باشه، اون وقت ضرایب سری فوریه خیلی خیلی سریع به صفر میرن و اگه ضرایب خیلی سریع به صفر میرن این همگرایی خیلی سریع هست. درسته؟ الان این تابع ایکستویی که من گرفتم پیوسته هست روی دایره ولی روی دایره مشتق پذیر نیست، در واقع توی اون ته بازه دیگه مشتق پذیر نیست. درسته؟ چیکارش کنم که مشتق پذیر شه؟ یه دونی مثلا اینجا یه تلاشایی قبلا کرده این مثلا چی میگه؟ سه به اضافه پی به توان سه در پی منمایز به توان دو. خواستم که صفر شد و سر بازه و مشتقاتش هم توی صفر شد. دیگه بعد از جمله دوم سوم دیگه با تابع مساوی چیزه. یعنی 20 جمله بیشتر نرفتیم. من علاقه‌مند بودم که اینو من تابع دایره نگاه کنم. اینجا این کارو بکنم. هر قطعه حیلی مقداری توی دایره این همچین چیزیه دیگه جور امبد کردن این دایره است توی فاز 3 بود همین داره به اندازه fx اتفاقش میدید و با اون تقابل در واقع این تقابل بازم خب این تقریبا چون تابعتون خیلی همواره این تقریبا خیلی تقریبا خوب شد خیلی از اون تقابل نشندان هموار رو بیاریم. بعد از 20 و توی همین نقطه هایی که هموار نیست یک کمی همگرایی زنید. طبیعتاً توابعی که پیوسته نیستن قبلا هم صحبتشو کردیم اینا با یه تابع پیوسته از یه حدی بیشتر قابل تقریب زدن در نرم بی‌نهایت نیستن. این به طور یونیفرم چون نمیتونیم تابع پیوسته تقریبشون بزنیم. این تابع هم یه تابع ناپیوسته. خب ولی قضیه نتیجه‌ای که در واقع آخرین نتیجه‌ای که ثابت کردیم میگه که اگه که شما این تابع توی تابع پیوسته باشه همیشه یک چند جمله مثلثاتی هست که در اپسیلون همسایگی اون تابع اولیتون قرار داره. درسته. این سوال خوب دیگه ای که بد نیست بهش فکر کنیم اینه که آیا ما کنترلی روی چیز داریم؟ روی این فاصله داریم؟ طبعا ما درجه رو که زیاد کنیم تقریبمون بهتر میشه. درجه اون چند جمله مثلثاتی. اون اثباتی که الان ما داشتیم که به این نتیجه منجر شد آیا کنترلی روی این میده که مثلا این تقریب چقدر خوبه بر حسب مثلا مشتقات تابع این هم سوال خوبیه که بهش فکر کنیم. این مثلا جز این که تمرین
سوالی نیست. چرا هیچ سوالی نیست توی این کلاس؟ تقصیر استاین همه چیز رو برای تمیز توضیح داده که نه من هیچ خلاقیتی دارم و همون رو میام بگم نه شما سوالی هستم. خیلی خوب. به تمرین‌های فصل 1 من نگاه کردم و قرار بودم این بود که تا آخر این هفته مورد تحویل اولین سری تمرین‌ها باشه. تمرین‌های فصل 1 11 تا تمرین دلیل مسئله است. که تمریناش هم عمدتاً تمرینای ساده‌ای هستند ولی من فکر می‌کنم که خوبن که شما باهاش یک دستگرمی بکنید. من اینجا نوشتم که این تمرین موضوعش چیه. تمرین 1 و 2 یه سری محاسبات جبری اولیه است با عدد مختلف. تمرین 3 در مورد همگرایی دنباله و سری‌های مختلف. تمرین 4 در مورد تابع اکسپوننشیال توی صفحه مختلفه و ربطش به تابع کوسینوس سینوس که ما تا الان ازش استفاده می‌کردیم. تمرین 5 در مورد متعامدی که بودن این تابعی به توان آی ان ایکس. تمرین 6 در مورد ماد دیفرانسیل مرتبه دومی که تو ماد موج پیش اومد و اوایل درس هم صحبت کردیم. 7 یه تمرین ساده‌ای در مورد دامنه نوسان مثلا این تابع مثلثاتی. تمرین 8 اون تقریبیه که از تابع مشتق دومش رو می‌ساختیم fx اضافه h و fx منهای h و fx تمرین کردیم پس بر h به توان 2. تمرین 9 در مورد این ریسمان تیز اون تابع در واقع دو تا قسمت خطیه به هم پیوسته است و اینکه اگه ضرب فوریه‌اش رو حساب کنیم چی میشه. 10 در مورد لاپلاسیان تو مختصات قطبیه و 11 در مورد مدل لاپلاس برای یه تابع شعاعی. این دو تا تمرین آخر رو در مورد موضوع درسش من هنوز صحبت نکردم که تو جلسه دیگه صحبت می‌کنم. دوشنبه تمرینش خیلی ساده است. من نمیدونم چیا رو تحویلی کنم که بذارید مثلا تمرین 4 رو با وجود سادگیش بذارم. تمرین 6 و 8 و 9 11 و مسئله ای. یه دونه مسئله هم بیشتر نداره. در معادله بیشتر است توی یه مستطیل توی صفحه. از تمرین ها فصل اول. خب اینا موعد تحویلشون شنبه امروز چندمه؟ شنبه هفتگی شنبه 18 عدد طلوع قبل از اینکه خورشید بالا بیاد شما باید تمریناتون رو بالا گذاشته باشید. با پیش از طلوع خورشید توی کورس راه کنم. هنوز اکانتش نگرفتم ولی میگه اگه من نگرفته بودم تا قبل از کلاس دیگه تمرین